من امروز با دستهای خودم برای زادروز جان پدر همه نمودی تمام پرو میپزم. نگاه کن، این گوشت ها برای تو همسینف هایت هستم جان پدر. من این سمبوسه هایم به دستان خودم میکنم تا ارواح مادرت راضی باشد. تو نیست تو حس نکنی که به مادر هستی. Assalamu alaikum, دخترک شو اینم در انا بانک امانات بانکم. اینم مرحمت کوی قبلی کسی نکردم 12500 سومانی اینجا همشون 50 سومانه انا اینجا که باشه همش 10 سومانه 6000 دیگه. اینا در امانات بانکم. میدونم جای مادر رو کارهایی که من میکنم نمیگیره، لیک به هر حال کمی هم باشد تو خرسند میشوی. لویل جون چیکار کرده ایستادی بچه ها؟ توفلی های من رو؟ میموندی من خودم میکردم اوخی؟ نه پدر جون چرا شما کنید؟ من مردکی کلان شدم. تو مردکی کلان شدی؟ میورم در این مردکی کلان. خیر ایو جو بجو کن تز به خونه بیو من تو یک گپ دارم. مالی؟ چی گپ باشد؟ مایلش پدر جون میرم. مالی؟ تز بیو. مایلش پدر جون. خب این چه خیلی بچه هست. میگوید که من خودم میکنم. کوش همه فرزند ها مثل تو به تربیه باشن. کوش همه پدر و مادر از چنین داشتنی فرزند خرسند باشد. لیکن امروز من با تو یک سورپریز دارم. لویق جون مرحمت مرحمت مرحمت. کجا میرویم پدر جون؟ یگان جای دور نمی رویم. ان همین خانه می آییم. خانه جونی پدر. انا لویق جون انا لویق جون. رحمت پدر جون. تو امروز جونی پدر زودروز داری. تو امروز زودروز داری. من خواستم که زادروزی تو رو خودم با دستهای خودم مهنت کرده جشن گیریم جونی پدر. تو امروز زادروز داری. تو امروز زادروز داری. تو امروز زادروز داری. خنده کن جونی پدر. میدونی رفته همه همسینف هایت رو فریاد کن. جوره هایت رو فریاد کن. همین دستارخون همش برای تو هست. من خدمت میکنم. مایلش سلامت باش. من حاضر چای گرفته برای تو میبرم. تو در همین بالا گذشته به حضور شین جونی پدر. گذار